روزی روزگاری مرد ثروتمندی همسری داشت که بیمار شد و چون احساس کرد که روزهای پایان عمرش فرا رسیده است، یگانه دخترش را به بالین خود فراخواند و به او گفت: دختر عزیزم، با ایمان و خوشقلب باش تا خداوند همواره تو را یاری کند و من هم از فراز آسمان ها چشم به تو خواهم دوخت و مراقب حال تو خواهم بود. مادر این را گفت، چشمانش را بست و درگذشت. دخترک هر روز بر سر مزار مادر می رفت و می گریست و با ایمان و خوشقلب باقی ماند. هنگامی که زمستان فرا رسید و فرش سفیدی از برف مزار سرد زن را پوشاند و سپس آفتاب بهاری فرش سفید را برچید، مرد ثروتمند زن دیگری گرفت. زن دو دختر خود را نیز به خانه شوهر آورد که زیبا بودند و چهره‌ای سفید داشتند، اما سیرتشان زشت و دلهاشان سیاه بود و از همین جاست که شکنجه و عذاب دختر بینوا آغاز شد. دو خواهر با خود گفتند: آیا این جوجه قاز با ما همینجا در تالار میماند؟ مگر نه اینکه هر کس باید برای نان خود زحمت بکشد؟ آنگاه لباسهای زیبا و گرانبهای او را از تنش بیرون آوردند و یک روپوش خاکستری کهنه به او پوشاندند و یک جفت کفش چوبی به او دادند و خنده کنان فریاد زدند: شاهزاده خانم مغرور را نگاه کنید، چه لباسهای قشنگ کهنه‌ای پوشیده است. و سپس او را به آشپزخانه فرستادند. او مجبور بود از بام تا شام در آنجا زحمت بکشد و تمام کارهای خانه را انجام دهد. پیش از طلوع آفتاب از خواب بیدار شود، آب بیاورد، آتش روشن کند، غذا بپزد و لباسها را بشوید. علاوه بر همه اینها، دو خواهر 1000 جور بلا بر سرش می آوردند و او را مسخره می کردند. نخودها و عدسهایش را پخش زمین می کردند به طوری که ناچار بود در آشپزخانه بماند و آنها را از نو جمع‌آوری و پاک کند. هر شب که از فرط کار بیحال می شد، روی تخت نمی خوابید، بلکه در کنار اجاق روی خاکسترها دراز می کشید و بر اثر این کار همواره لباس و سر و رویش آلوده به خاکستر و کثیف به نظر می رسید. بنابراین دو خواهر او را سیندرلا، یعنی خاکسترنشین می خواندند. روزی پدر تصمیم گرفت برای خرید به بازار که دور از شهر بود و از همه جا مردم به آن روی می آوردند برود. او از دو دختر خوانده خود پرسید چه می خواهند که برایشان بیاورد. یکی گفت لباسهای قشنگ و دیگری گفت مروارید و سنگهای گرانبها. آنگاه پدر پرسید سیندرلا، تو چه می خواهی؟ دختر جواب داد پدر، اولین شاخه ای را که در راه بازگشت به کلاهت برخورد کرد از درخت جدا کن و برای من بیاور. مرد برای دو خواهر لباسهای زیبا، مروارید و سنگهای گرانبها خرید و در راه بازگشت که سوار بر اسب از میان بیشه سرسبز می‌گذشت، شاخه یک درخت فندق به کلاه او برخورد کرد و آن را به زمین انداخت. او همان شاخه را از درخت جدا کرد و به همراه آورد. وقتی به خانه رسید، به دخترخوانده‌هایش آنچه را خواسته بودند و به سیندرلا شاخه درخت فندق را داد. سیندرلا از او سپاسگزاری کرد، بر سر مزار مادر رفت و شاخه را در آنجا کاشت و آنقدر گریه کرد که اشک‌هایش روی شاخه ریختند و آن را آبیاری کردند. بدین ترتیب شاخه رشد کرد و بزرگ شد و به درخت زیبایی بدل شد. سیندرلا هر روز 3 بار زیر درخت خود می‌رفت و می‌گریست. هر بار پرنده کوچک سفیدی روی درخت می‌نشست و هر وقت سیندرلا آرزویی می‌کرد، پرنده آنچه را آرزو کرده بود برای او پایین می‌انداخت. روزی پادشاه جشن بزرگی برپا کرد که 3 روز طول می‌کشید و همه دختران زیبای کشور را به این جشن دعوت کرد
تا پسرش بتواند نامزدی برای خود انتخاب کند. وقتی دو خواهر فهمیدند که آنها هم باید در این جشن شرکت کنند، بسیار خوشحال شدند. سیندرلا را صدا زدند و گفتند: موهای ما را شانه کن، کفش‌های ما را تمیز کن و قلاب‌های لباس ما را محکم ببند. می‌خواهیم برای جشن عروسی به قصر پادشاه برویم. سیندرلا اطاعت کرد، اما در ضمن انجام این کارها اشک از چشمانش جاری بود، زیرا او هم دلش می‌خواست به جشن برود. او از نامادری درخواست کرد به او هم اجازه رفتن به جشن را بدهد، اما نامادری گفت: سیندرلا، سر تا پای تو خاکستری و پر از چرک و کثافت است. آن وقت می‌خواهی به جشن عروسی بیایی؟ تو لباس نداری، کفش نداری، آن وقت می‌خواهی برقصی؟ اما چون سیندرلا در تقاضای خود اصرار ورزید، نامادری گفت: یک بشقاب عدس درون خاکسترها ریختم. اگر در مدت 2 ساعت آنها را جمع کنی، می‌توانی با ما به جشن بیایی. دخترک از در پشت ساختمان وارد باغ شد و فریاد زد: کبوترهای رام، قمری‌های کوچک، پرندگان آسمان، بیایید به من کمک کنید تا دانه‌های خوب را در سبوی کوچک و دانه‌های بد را در چینه‌دان شما بریزم. در این موقع 2 پرنده سفید از پنجره آشپزخانه وارد شدند. بعد از آنها قمری‌های کوچک و سرانجام پرندگان آسمان پر زدند و از راه رسیدند و پیرامون خاکسترها نشستند و کبوترهای کوچک سرهایشان را خم کردند و نک نک زدند. همه پرنده‌های دیگر از آنها پیروی کردند و همه دانه‌های خوب را در بشقاب ریختند و هنوز 1 ساعت نگذشته بود که عدس‌ها را جدا کرده، پرواز کرده و رفته بودند. در این موقع دختر جوان بشقاب را با خوشحالی نزد نامادری برد. او فکر می‌کرد که اکنون دیگر حق دارد همراه دیگران به جشن برود. اما نامادری به او گفت: نه سیندرلا، تو لباس نداری و نمی‌توانی برقصی. همه ما را مسخره خواهند کرد. اما با دیدن گریه سیندرلا گفت: اگر بتوانی 2 بشقاب عدس را در مدت 1 ساعت از خاکسترها جدا کنی، می‌توانی با ما بیایی. پس از آنکه نامادری 2 بشقاب عدس را در میان خاکسترها پخش کرد، دختر از در پشت ساختمان وارد باغ شد و فریاد زد: کبوترهای رام، قمری‌های کوچک، پرندگان آسمان، بیایید به من کمک کنید تا دانه‌های خوب را در سبوی کوچک و دانه‌های بد را در چینه‌دان شما بریزم. در این موقع 2 پرنده سفید از پنجره آشپزخانه وارد شدند و به دنبال آنها قمری‌های کوچک و سرانجام همه پرندگان آسمان پر زدند و از راه رسیدند و پیرامون خاکسترها نشستند. آن وقت کبوترهای کوچک سرهای کوچکشان را خم کردند و نک نک زدند و همه دانه‌های خوب را جمع کردند و در بشقاب ریختند. هنوز 1/2 ساعت نگذشته بود که همه پر زدند و رفتند. آن وقت دختر با خوشحالی بشقاب‌ها را نزد نامادری برد و فکر می‌کرد که حالا می‌تواند همراه او به جشن برود. اما نامادری گفت: این کارها هیچ فایده‌ای ندارد. تو با ما به جشن نخواهی آمد، زیرا لباس نداری و نمی‌توانی برقصی. تو باعث ننگ ما خواهی شد. این را گفت و از او روی برگرداند و با شتاب به همراه 2 دختر مغرورش به جشن رفت. هنگامی که دیگر کسی در خانه نمانده بود، سیندرلا بر سر مزار مادرش رفت و در زیر درخت فندق با صدای بلند گفت: درخت کوچولو، به هم بخور، تکان بخور، نقره و طلا بریز سرم. سپس پرنده سفید 1 پیراهن که از طلا و نقره بافته شده بود و 1 جفت کفش زیبا از ابریشم و نقره در دستهای او انداخت. دختر پیراهن و کفش‌ها را با شتاب تمام پوشید و خود را به قصر پادشاه رساند. خواهرها و نامادری او را در این لباس زیبا نشناختند، زیرا در این آرایش طلایی آنقدر زیبا بود که گمان بردند یک شاهزاده خانم خارجی است.
آنها اصلاً به فکر سیندرلا نبودند. آنها فکر می‌کردند که سیندرلا در خانه نشسته و در آشپزخانه مشغول جمع‌آوری عدس‌ها از میان خاکسترهاست. پسر پادشاه پیش سیندرلا رفت، دست او را گرفت و با او رقصید و دیگر نمی‌خواست با هیچ کس دیگر برقصد، به گونه‌ای که دیگر دست او را رها نکرد. هنگامی که یکی از مهمانان خواست سیندرلا را به رقص دعوت کند، پسر پادشاه جواب داد: او شریک رقص من است. سیندرلا سراسر شب را رقصید و سپس تصمیم گرفت به خانه بازگردد. اما پسر پادشاه گفت: من با تو می آیم و تو را همراهی می کنم، زیرا می خواست بداند که این دختر زیبا فرزند کیست. اما دختر به درون کبوترخانه پرید و از دست او گریخت. پسر پادشاه منتظر شد تا مرد ثروتمند که در مهمانی حضور داشت پیش آمد و پسر پادشاه به او گفت که دختر ناشناس به درون کبوترخانه پریده است و این مرد از خود پرسید که آیا ممکن است این دختر همان سیندرلا باشد؟ آنگاه یک تبر و یک بیل خواست و کبوترخانه را خراب کرد، اما کسی آنجا نبود. وقتی همه به خانه رفتند، سیندرلا را دیدند که با همان لباسهای کثیف در میان خاکسترها خوابیده بود، زیرا سیندرلا از پشت کبوترخانه به پایین پریده بود و تا زیر درخت فندق دویده بود و در آنجا لباسهای زیبایش را بیرون آورده و روی مزار مادر گذاشته بود و پرنده آنها را برده بود. سپس همان روپوش خاکستری را پوشیده در آشپزخانه کنار اجاق نشسته و به خواب رفته بود. روز بعد که جشن آغاز شد، پدر و مادر و خواهران او بار دیگر به قصر پادشاه رفتند. سیندرلا زیر درخت فندق رفت و گفت: درخت کوچولو به هم بخور، تکان بخور، طلا و نقره بریز سرم. سپس پرنده یک لباس بسیار زیبا که از پیراهن شب پیش با شکوه‌تر بود برای او انداخت. هنگامی که سیندرلا در این آرایش درخشان در جشن حاضر شد، همه از زیبایی بسیار او دچار شگفتی شدند. اما پسر پادشاه که در انتظار آمدن او بود، بیدرنگ دست او را گرفت و دیگر با هیچ کس دیگری نرقصید. وقتی هم جوانهای دیگر پیش می آمدند تا از سیندرلا برای رقص دعوت کنند، پسر پادشاه می گفت: او شریک رقص من است. آخر شب که سیندرلا خواست به خانه برگردد، پسر پادشاه او را دنبال کرد تا ببیند به کدام خانه می رود. اما سیندرلا خود را به باغ پشت قصر انداخت و از دست او گریخت. درخت زیبایی پر از گلابی در آن باغ بود. سیندرلا به چابکی یک سمور از درخت بالا رفت و خود را در میان شاخه ها پنهان کرد و شاهزاده نفهمید که او به کجا رفته است. آنگاه منتظر ماند تا مرد ثروتمند پیش آمد و پسر پادشاه به او گفت: دختر ناشناس از دست من گریخت و من فکر می کنم به درون شاخه های درخت گلابی پریده است. مرد از خود پرسید که آیا این دختر همان سیندرلا نبوده است؟ آنگاه گفت که یک تبر برایش آوردند و درخت گلابی را از ته قطع کرد، اما هیچ کس روی آن نبود. پس از آنکه همه به خانه برگشتند، سیندرلا را دیدند که در آشپزخانه در میان خاکسترها خوابیده است، زیرا او از سمت دیگر درخت پایین پریده بود و لباسهای قشنگ خود را به پرنده درخت فندق پس داده و همان روپوش خاکستری را پوشیده بود. روز سوم وقتی پدر و مادر و خواهران سیندرلا رفتند، او بر سر مزار مادر رفت و به درخت گفت: درخت کوچولو به هم بخور، تکان بخور، طلا و نقره بریز سرم. در این موقع پرنده برای او یک پیراهن انداخت که آنقدر با شکوه و آنقدر براق و درخشان بود که هنوز سیندرلا مانند آن را ندیده بود و کفش‌های مهمانی هم کاملا از طلا درست شده بودند. وقتی سیندرلا در این آرایش وارد جشن شد، همه حاضران نفسهای خود را بر اثر تحسین و شگفتی در سینه ها حبس کردند. پسر پادشاه فقط با او رقصید و هنگامی که جوان دیگری سیندرلا را به رقص دعوت می کرد،
پسر پادشاه می گفت او شریک رقص من است. با فرارسیدن شب سیندرلا خواست به خانه برگردد و پسر پادشاه می‌خواست او را همراهی کند. اما سیندرلا چنان سریع از دست او گریخت که نتوانست او را دنبال کند. اما شاهزاده نیرنگی به کار برده و دستور داده بود پلکان قصر را سمق اندود کنند. وقتی دختر با شتاب از پلکان پایین می‌رفت، کفش پای چپ او روی یکی از پله‌ها چسبید. شاهزاده کفش را برداشت و دید که بسیار کوچک و ظریف است و کاملا از طلا درست شده است. روز بعد او نزد مرد ثروتمند رفت و به او گفت من هیچ دختری را به همسری خود نمیپذیرم مگر آن دختری را که این کفش طلایی قالب پای او باشد. پس دو خواهر بسیار شاد شدند زیرا پاهایی بسیار زیبا داشتند. دختر بزرگتر کفش را برداشت و وارد اتاق شد تا آن را آزمایش کند. اما نتوانست شست پای خود را در کفش فرو برد زیرا کفش برای پای او کوچک بود. بنابراین مادرش یک چاقو به او داد و گفت انگشت خود را ببر. وقتی ملکه شوی دیگر نیازی به راه رفتن نداری. دختر شست پای خود را برید و پایش را به زور داخل کفش فرو برد و نزد شاهزاده رفت. شاهزاده او را سوار اسب خود کرد و به عنوان نامزدش با خود به قصر برد. اما چون راهشان از برابر مزار مادر سیندرلا می‌گذشت، دو پرنده سفید روی درخت فندق فریاد کشیدند بغبغو بغبغو، خون تو کفش دختر، کفش از پا کوچیک‌تر، نامزد حقیقی هنوز در خانه. شاهزاده با شنیدن این گفته‌ها به پای دختر نگاه کرد و دید که خون از آن جاری است. پس سر اسب را برگرداند و نامزد دروغین را به خانه‌اش رساند و به پدرش گفت که این نامزد حقیقی نیست و باید خواهرش کفش را آزمایش کند. آن وقت خواهر به اتاق رفت و توانست انگشت‌هایش را در کفش طلایی فرو کند، اما پاشنه او بزرگ بود. مادرش یک چاقو به او داد و گفت پاشنه‌ات را ببر. وقتی ملکه شدی نیازی به راه رفتن نداری. دختر یک تکه از پاشنه را برید و به زور پای خود را در کفش فرو برد و با تحمل درد نزد شاهزاده رفت. شاهزاده او را روی اسب خود سوار کرد و به عنوان نامزدش به قصر برد. اما هنگامی که از جلوی درخت فندق می‌گذشتند، پرندگان کوچولوی روی درخت فریاد کشیدند بغبغو بغبغو، خون تو کفش دختر، کفش از پا کوچیک‌تر، نامزد حقیقی هنوز در خانه. شاهزاده با شنیدن این سخنان به پای دختر نگاه کرد و دید که خون از کفش او جاری است و سراسر جوراب سفید او به رنگ سرخ درآمده است. پس سر اسب را برگرداند و نامزد دروغی را به خانه‌اش رساند و گفت این یکی هم نامزد حقیقی من نیست. آیا دختر دیگری ندارید؟ مرد جواب داد نه، اما از همسر قبلی که درگذشته است حیوانکی به نام سیندرلا باقی مانده و غیر ممکن است که او نامزد شما باشد. پسر پادشاه اصرار کرد که حتما او را بیاورند، اما نامادری جواب داد آه نه، او بسیار کثیف است و نمیتواند خود را نشان دهد. اما پسر پادشاه دست بردار نبود و اصرار داشت که سیندرلا را صدا بزنند. بنابراین سیندرلا ابتدا دستها و صورتش را شست و سپس نزد پسر پادشاه آمد و سر خود را خم کرد. پسر پادشاه کفش طلایی را به او داد. سیندرلا روی یک مبل نشست و پای خود را از کفش چوبی سنگین بیرون آورد و در کفش عروسی گذاشت، به طوری که همچون دستکش قالب آن بود و وقتی از جا برخاست و پسر پادشاه چهره او را خوب نگاه کرد، دختر زیبایی را که با او رقصیده بود شناخت و فریاد زد همین نامزد حقیقی من است. نامادری و دو خواهر وحشت زده شدند و چهرهشان بر اثر خشم سفید شد. اما پسر پادشاه
سیندرلا را روی اسب خود سوار کرد و با او به راه افتاد. وقتی از برابر درخت فندق می‌گذشتند، 2 پرنده سفید فریاد کردند: بغبغو بغبغو، نه خون تو کفش دختر، نه کفش از پا کوچیک‌تر. این نامزد حقیقی است که به خانه میبرد. آنگاه 2 پرنده پایین پریدند و روی شانه‌های سیندرلا نشستند. یکی سمت راست و دیگری سمت چپ و همانجا ماندند. 2 خواهر خیانت پیشه سیندرلا در مراسم عروسی وی با پسر پادشاه به دیدارش رفتند و درخواست کردند که آنها را ببخشد و به آنها کمک کند. هنگامی که 2 نامزد به سوی کلیسا می رفتند، خواهر بزرگتر سمت راست سیندرلا و خواهر کوچکتر سمت چپ او راه می رفتند. در این هنگام کبوترها از راه رسیدند و با نوک خود به هر کدام ضربه زدند و گفتند: این سزای رفتار سنگدلانه شماست. در نتیجه 2 خواهر به خاطر بدجنسی و خیانتشان مجازات شدند و باقی عمر را با افسوس از رفتار زشت گذشته خود گذراندند. به این ترتیب سیندرلا و شاهزاده در یک مراسم بسیار باشکوه ازدواج کردند و سالهای سال با عشق و خوشبختی وصف ناشدنی در کنار یکدیگر زندگی کردند.